این روش فوق‌العاده ترین و خوشمزه ترین پاستا رو بهتون میده. بریم تا با هم دیگه این پاستای فوق‌العاده خوشمزه رو درستش کنیم. لایک و سابسکرایب به کانال فراموشتون نشه. اول از همه 3 لیوان آب رو داخل یه ظرف میریزیم. شما میتونید به جای 3 لیوان آب از 2 لیوان آب و 1 لیوان شیر استفاده کنید. 3 لیوان آب، 2 تاسه قاشق غذاخوری کره و 2 تاسه قاشق غذاخوری خامه صبحونه رو به آب اضافه میکنیم. کاملا هم میزنیم تا با هم دیگه یه دست بشه. بعد آب رو میذاریم روی حرارت تا به جوش بیاد. آب رو میذاریم روی حرارت تا به جوش بیاد. زمانی که آب به جوش اومد نمک، فلفل، پودر سیر و آویشن رو به آب اضافه میکنیم. یک کوچولو هم میزنیم تا با آب با هم دیگه یه دست بشه و داخل آب 2 لیوان پاستا یا ماکارونی دلخواهتون رو بریزین. من از پاستا استفاده کردم، شما میتونید از هر مدل از پاستا که دوست دارین یا حتی ماکارونی هم استفاده کنین. بعد در ظرف رو بذارین، حرارت رو کم کنین و اجازه بدین ماکارونیتون حدود 10 دقیقه با حرارت کم بپزه. تا ماکارونیمون بپزه اینجا من سوسیس دارم، شما میتونید از مرغ یا کالباس هم استفاده کنید. به برش های دلخواه ریز یا درشت بودن برش ها به خودتون بستگی داره. برش میزنیم و آمادش میکنیم. این غذا فوری آماده میشه، خیلی هم خوشمزه هستش و اصلا هم نیازی به کثیف کردن ظرف زیاد نداره. من اینجا از سوسیس استفاده کردم، شما میتونید از سینه مرغ پخته شده یا حتی کالباس هم استفاده کنید. من 3 عدد سوسیس رو به این شکل برش زدم. شما میتونید ریزتر یا درشتر هم برش بزنید یا به جای سوسیس از کالباس، ژامبون یا حتی مرغ پخته استفاده کنید. خب توی این مرحله که پاستامون پخت و آبش کشیده میشه، میایم سوسیسی که خورد کردیم رو اضافه میکنیم. من اینجا یه مقدار قارچ هم اضافه میکنم که خوشمزگی پاستامون رو چند برابر میکنه. تو این مرحله شما میتونید یکم پنیر روی مواد بریزین، در تاوه رو بذارین و اجازه بدین تا پنیر آب بشه و پاستا و سوسیس هم مزه ها رو به خودشون جذب کنن. من ترجیح میدم پاستامو بریزم داخل یه ظرف دیگه، روش پنیر بریزم و داخل فر گریلش کنم. اگه شما دوست ندارین داخل فر بذارین، تو این مرحله شما میتونین یه مقدار پنیر پیتزا روی پاستا بریزین و اجازه بدین تا پنیرتون کاملا آب بشه و پاستاتون آماده بشه. اما من ترجیح میدم پاستا رو داخل یه ظرف دیگه بریزم و داخل فر گریلش کنم. زمانی که پاستام به این صورت آماده شد، یه ظرف رو با کره چرب میکنم، از مواد پاستا داخل ظرفم میریزم. همونطور که گفتم شما میتونید این مرحله رو انجام ندید و همونطور که روی گاز هست پنیر رو روی پاستا بریزین و اجازه بدین پنیر با در بسته ظرفتون آب بشه. من اینجا اومدم هر 2 تا روش رو براتون انجام دادم. اینم از آموزش پاستای فوری امروزمون. من این پاستا رو هم داخل فر گذاشتم تا پنیرش گریل بشه، هم میتونید روی گاز بذارین تا فقط پنیرش آب بشه. اون به سلیقه خودتون بستگی داره. یه پاستای بی‌نظیر که تو کمترین زمان میتونید درستش کنید بدون اینکه کلی ظرف کثیف کنید. میتونید یه پاستای بی‌نظیر و عالی رو درست کنید. لایک و سابسکرایب به کانال فراموشتون نشه. خوشحال میشم پیج ما رو به دوستانتونم معرفی کنید تا اونا هم بتونن از آموزشای ما استفاده کنن.